قسمت دوم رو شروع میکنیم. قسمت دوم صحبتمون از کتاب دانیال هستش. برادر عزیزمون پول با همون هستن. قسمت اول رو خوندیم که دانیال میاد و خواب پادشاه بابل رو براش تعبیر میکنه. نبوکدنصر بوده و خواب رو براش تعبیر میکنه و الان قسمت دوم صحبتمون رو در رابطه با کتاب دانیال با برادر عزیزمون پول ادامه میدیم. Okay, Paul, very welcome again. We are in a second part of our talk about our study, the book of Daniel, and we are happy to listen to what you are saying from God's word or what you're sharing to the people. Please, it's your time. Well, we were just talking there about King Nebuchadnezzar's dream. پس اگه یادتون باشه در رابطه با خواب نبوکدنصر صحبت می‌کردیم. And he was very impressed with the interpretation. و خیلی تأثیر قرار گرفته بود با این تعبیر خواب. And there were two results. و دو تا نتیجه داشت. The first was that he rewarded Daniel and his three praying friends. یکی اینی که اومد و یه جایزه داد به دانیال و سه تا دوستش که در دعا بودن. He promoted them and they were given jobs in charge of the city of Babylon. و اینها به اصطلاح تشویقشون کردن و پست بالاتری بهشون دادن که مسئول به اصطلاح شهر با قسمت بابل باشن. But the other result was not so positive. ولی نتیجه دوم زیاد مثبت نبود. Do you remember the golden head that the king had seen in the dream? یادتون میاد به اون سر مجسمه طلایی که پادشاه در خواب دیده بود؟ Well, the king was very pleased that he was the golden head. از یه طرف اون خیلی خوشنود بود که اونه که این سر طلایی هستش. In fact, he was so proud of himself that he built a giant golden statue. و اینقدر مغرور شده بود و غرور داشت که اومد یک مجسمه بزرگ طلایی ساخت. It was huge, 30 meters high. و بسیار بزرگ، 30 متر بلندی این مجسمه بود. And then he commanded everyone to come and bow down to it. و اومد و به همه دستور میداد که باید بیاین و به این مجسمه تعظیم بکنین، احترام بذارین. And this was a challenge for God's people. و این یه جوری چالش کشیده بود مردم خداوند رو. Would they compromise and worship a man? که بیان سازش بکنن و ستایش بکنن یه چیزی رو. Or would they risk their lives and only worship God? یا اینی که بیان ریسک بکنن و فقط خداوند حقیقی رو ستایش و پرستش کنن. And that's been a choice for some of God's servants all the way through history. و این به اصطلاح انتخابی بود یا راهی بود برای تمام خدمتگزاران خداوند در تمام تاریخ. It's an amazing fact that some powerful men demand to be worshipped. این خیلی عجیب نگاه میکنیم کسایی که قدرت دارن میان دستور میدن که اونها رو آدم ستایش و پرستش بکنه. I just want to show you a picture of one such man. میخوام یه دونه عکس نشون بدم از یه شخصی مثل این. Look at this. This is in North Korea. نگاه بکنین این نورد کوریا هستش. That statue is a statue of a man called Kim Il-sung. و این به اصطلاح مجسمه مال شخصیه به اسم کیم ایل سونگ. And he was the leader of North Korea. و این به اصطلاح رهبر نورد کوریا هستش یا کره شمالی. Look at the people down at the bottom bowing to him. نگاه بکنین افراد رو در پایین، کسایی هستن که دارن تعظیم میکنن. Because that man wanted to be worshipped. به خاطر اینکه این من میگه که من رو ستایش و پرستش کنید. And I think the statue of King Nebuchadnezzar was something like this. من فکر میکنم که اون مجسمه نبوکدنصر هم یه چیزی شبیه این بوده. Except it was bigger and covered in gold. فقط فرقش این بود که بزرگتر بود و از طلا درست شده بود. But he wanted everyone to worship him. ولی اون میخواست که همه اون رو پرستش بکنن.
I'll just stop share. There we go. And the Bible warns us we'll all face a challenge like this at the end of the age. و کتاب مقدس بهمون هشدار میده که ما هم در این دوران آخر همه به این با این چالش ها روبرو میشیم. Everybody on earth will be forced to worship a man. تمام افراد روی زمین رو به اصطلاح اجباراً میگن که انسان رو، یک شخص رو بیاین ستایش و پرستش کنیم. And they will risk their lives to disobey. و اینها زندگیشون رو به خطر میندازن وقتی که میان و قبول نمیکنن همچین چیزی رو. That is the reality that the Bible teaches. و این حقیقتیه که کتاب مقدس بهمون درس میده. And we need to be prepared for it. و ماها باید آماده باشیم برای این. Now Daniel's three friends were called, as I said before, Shadrach, Meshach and Abednego. و همونطوری که گفتم دوستای دانیال کسایی بودن به اسم شدرک و میشک و عبدنغو. And they refused to worship anyone but God. اونها اومدن و گفتن ما هیچ کسی رو غیر از خداوند حقیقی پرستش نمی‌کنیم. And the king was very angry. پادشاه خیلی عصبانی بود. I think he became very proud. من فکر کنم که خیلی مغرور شده بود. He thought of himself as being like God. اون میگفت که دیگه فکر میکرد که من یک کسی هستم مثل خداوند. And he challenged God. He said to these three men, و اومد چالش کشید و به این سه نفر گفت Who is the God who will deliver you from my hands? گفت که این کدام خداییه که بتونه شما رو از دست من نجات بده. But very soon he found out who God was. خیلی زود متوجه شد که چه خدایی هست. At their public execution, he had the three men thrown into a very hot furnace. و توی یک جای عمومی اومده و این افراد رو سه نفر رو اومد بندازه توی یک کوره آتیش. The king watched it happen. و پادشاه نگاه میکرد که چه اتفاقی داره میفته. And suddenly he jumped to his feet. یه دفعه بلند میشه میپره رو پاش وای میسه. He saw four men walking around in the flames, alive and healthy. میگه که نگاه میکنه میبینه 4 تا مرد دارن رو راه میرن توی این آتیش خیلی صحیح و سالم، هیچیشون نیست. And he said, look, the fourth man is shining brighter than even the flames. و میگه که نگاه کن نفر 4م حتی روشن‌تر از این آتیشه. And so he called for the three men to come out. و به اون سه نفری که انداخته بود داخل صداشون میزنه بیاین بیرون. And they were unharmed by the fire. و آتیش هیچ صدمه‌ای به اون نرسونده بود. There wasn't even a burning smell on their clothes. و حتی بوی لباساشون هم بوی سوختگی نمیداد. Remarkable. یه چیز بسیار عجیبی. And the king was very impressed and he promoted the three men. و پادشاه بسیار به اصطلاح خوشنود شده بود و اومد به اینها رتبه بهتری داد. That miracle was a message from God. و این معجزه یک پیغامی بود از طرف خداوند. It wanted to teach the king that he was not God. این می‌خواست به پادشاه درس بده که تو خداوند نیستی. That he was just an ordinary human being. که تو یک شخص عادی و معمولی هستی. But even that miracle had not changed the king's heart. حتی این معجزه قلب پادشاه رو عوض نکرد. And so God spoke to him again by another dream. و خداوند با اون صحبت کرد با یک خواب دیگه. And for the second time, nobody could tell the king what the dream meant. دوباره برای دومین بار هیچ کسی نمیتونست معنی این خواب رو به پادشاه بگه. Well, nobody except Daniel. البته هیچ کسی غیر از دانیال. And the king in his dream saw a magnificent tree. و توی این خواب پادشاه یک درخت با شکوهی رو دیده. And as he watched, the tree was cut down. و اینجوری که نگاه میکرد این درخت داشت قطعش داشتن میکردن.
but the stump of the tree and the roots of the tree were protected. وقتی که همینجور نگاه میکردن میدیدن که این به اصطلاح تنه درخت، اون قسمت کنده درخت و ریشه ها یه جوری حفاظت شده. And so it was possible that the tree could grow again. پس این امکان داشت که دوباره این درخت رشد بکنه. It must have taken some courage for Daniel to tell the king that he was the tree. این باید یه مقداری قدرت میخواست دانیال که به پادشاه بگه تو این درخت هستی که قطع میشه. He told the king that he would be cut down و پادشاه گفت که این تو هستی که قطع میشی and that he'd lose his power because of his pride. و قدرت خودت رو از دست میدی به خاطر غرورت. He told him that God would humble him. و گفت که خداونده که تو رو فروتن باید بکنه و میکنه. But that after some time he would be restored to his throne. و بعد از یه مدت دوباره خداوند تو رو برمیگردونه رو پادشاهی. And the king was told that God wanted to teach him a lesson. و گفت که خداوند میخواد بهت یک درسی بده. What was the lesson? چه درسی بود که میخواست بهش بده؟ God's in charge. خداونده که قدرتمنده. He puts rulers into power. اون میاد افراد رو بهشون قدرت میده. And he removes them again if it's his will to do so. اگر خواستش باشه دوباره قدرت و مقام رو ازشون میگیره. Mr. King, you're not God. پس تو یک کینگ میتونی، پادشاه میتونی باشی ولی خداوند نمیتونی باشی. Well, 1 year later, the king was looking out over his magnificent palace and city of Babylon. یک سال بعد پادشاه داشت از اون بالا داشت کشور خودش رو به اصطلاح بابل رو نگاه میکرد، زیباییشو. He congratulated himself for everything that he'd built. و خودش میگفت دست درد نکنه چه چیزایی من ساختم. But immediately he fell to the ground and started to behave like a wild animal. و در همون لحظه این به زمین افتاد و شروع کرد مثل یک حیوان وحشی عمل کردن. He even started to eat the grass. حتی شروع کرد که اونجا علف میخورد. And so for a time he was locked up like an animal in the zoo. برای یک مدتی این رو به اصطلاح قلف کرده بودن جایی، حالت زندانی، مثل یک حیوان در به اصطلاح باغ وحش. And that was possibly a rare medical condition. البته که این احتمال داره که یک به اصطلاح نوع بیماری هستش. I don't know how well it translates, but in English it's called boanthropy. The same name I find it out. اسمش به اصطلاح میگن boanthropy. And it's where a person thinks they're a cow or an ox. و این شخصیتی این بیماری که امکان میکنه شخص فکر میکنه گاو هستش، یه نوع حیوانی هستش. And God caused that to happen to the king. و خداوند این عمل رو انجام داد که این پادشاه این حالت رو داشته باشه. And here's a poor woman who is in that situation. درست مثل این زنو نگاه میکنی داره علف میخوره. So I think that possibly this is what happened to King Nebuchadnezzar. من فکر کنم که این اتفاقی بود که برای پادشاه نبوکدنصر افتاده بود. But you know, there is a wonderful end to this story. ولی زیبایی اینه که آخر داستان خیلی خوبه. God gave his sanity back to the king. دوباره خداوند اومد و این پادشاه رو برگردون سر جاش. God restored him to his throne. دوباره برگردوندش روی تخت پادشاهی. But he was a changed man. ولی این دیگه این شخص، این مرد عوض شده بود. He sent letters all around his empire. و شروع کرد نامه نوشتن به سراسر امپراتوریش. And those letters told the story of how God had worked in his life to humble him. و داستان رو شهادت میداد که خداوند چجوری از زندگی این استفاده کرد که اون رو افتاده کرد که ازش استفاده بکنه. And he finished the letter by worshiping God. و نامه رو اینجوری پایان نامه این بود که ستایش و پرستش خداوند حقیقی. This is what he said in Daniel. You'll find it in Daniel chapter 4 verse 37.
و این چیزیه که گفته و این رو در دانیال به اصطلاح میبینیم. باب 4 آیه 37. Now I, Nebuchadnezzar, praise and extol and honor the King of heaven, all whose works are truth and his ways justice, and those who walk in pride he is able to put down. اکنون دانیال باب 4 آیه 37. اکنون من نبوکدنصر پادشاه آسمان ها را می ستایم و تمجید و تکریم می کنم، زیرا همه کارهای او حق و راههایش عدل است. او قادر است کسانی را که با تکبر رفتار می کند پست گرداند. هللویا. Amen. So that's the end of the story of King Nebuchadnezzar. پس اینو نگاه بکنیم، آخر داستان نبوکدنصر. I think we'll meet him again in heaven. من فکر کنم که اون رو ماها در آسمان دوباره ملاقات میکنیم. And after he died, Daniel retired. وقتی که اون به اصطلاح فوت کرد دیگه دانیال هم بازنشسته شد. And he was no longer a powerful person in Babylon. و دیگه اون فرد قدرتمند نبود در بابل. And the last ruler of Babylon was a man called King Belshazzar. و نفر بعدی پادشاهی که در بابل بود شخصی بود به اسم بلتشسر. And one night he held a great party. و یک شبی یک جشن بزرگی گرفته بود. He didn't know it, but it was his last night on earth. اون نمیدونست ولی این شب آخرش بود روی زمین. There were over 1,000 people at his party. They were eating and drinking wine and having a great time. بیش از 1000 نفر تو این جشن شرکت کرده بود، داشتن میخوردن و مینوشیدن و اوقات خوبی داشتن. And then somebody had the idea to propose a toast to the gods of Babylon. ولی یه دفعه یه کسی همچه عقیده‌ای که داشت که بیاییم و بخوریم این مشروب و به سلامتی خداوند بابل. And they said, let's use the golden cups taken from the temple in Jerusalem. و گفتن که بذارین که این مثلا لیوان‌های کاپ‌های طلایی که از معبد اورشلیم آوردیم از اون استفاده کنیم. And by doing that, they mocked the God of Israel. و با انجام این کار اونها مسخره کردن خداوند اسرائیل. And when a nation openly mocks God, و اگر قومی به صورت به واضح به وضوح خداوند رو مسخره کنه، their time is up. That nation is finished. وقتشون تمومه و این قوم دیگه از بین میره. Do you know the phrase, the writing is on the wall? میدونین که این گفته‌ای که میگن نوشته روی دیوار. Do you use that phrase, Dawud? Not really often, but we have something similar. Yeah. Well, it's a very famous phrase in English. The writing is on the wall. این به اصطلاح یک مسئله مهمیه توی انگلیسی که میگن که بر روی دیوار نوشته شده. It means time up, you're finished. به این معنیه که وقت دیگه تمام شده. And I'm afraid that the Western world is coming to a place like that today. من فکر کنم که این دنیای به اصطلاح غرب تقریباً به همون موقع رسیده، وقتش تموم شده. So they were drinking and laughing and mocking God. اونا داشتن میخوردن و مینوشیدن و خداوند رو مسخره میکردن. And then something extraordinary happened. و یک چیز عجیبی یک دفعه اتفاق میفته. I just want to show you a picture as imagined by an artist. یک تصویری که به اصطلاح خیالی هستش، درست شده، یک آرتیستی درست کرده. The proverb in English, the writing is on the wall, is taken from this story. این به اصطلاح ضرب المثلی که میگیم رو دیوار نوشته شده از اینجا گرفته شده. Here is the king and some of the people at the party. اینجا این پادشاست و افرادی که دور و برش هستن توی جشن. Look up here. نگاه بکنین اونجا.
As the people watched, a hand appeared. همینطوری که مردم نگاه میکنن یک دستی اونجا پیدا میشه And it wrote a message on the plaster of the wall. و روی گچ دیوار یک پیغامی نوشته میشه And the drunken laughter in the room stopped immediately. و یه دفعه اون خنده و سر صدا توی اتاق ساکت میشه. The king was terribly frightened. پادشاه واقعا ترسیده بود. And he called for his wise men to interpret the writing. اون به افرادی که حکمت داشتن اونجا پیشش گفت بیاین این رو معنی کنین. But they were unable to do so. ولی نمیتونستن این رو معنی کنن. And then the queen remembered about Daniel. یه دفعه ملکه یادش میاد دانیال رو. And he was called to interpret the writing on the wall. و دانیال رو صدا میزنن که بیاد و این نوشته رو معنی کنه. Now, I should say that as Daniel walked to the feast that night, من اینو باید بگم وقتی که دانیال به وارد اون جشن شد the city of Babylon was surrounded by thousands of soldiers of the Persian army. و این شهر بابل محاصره شده بود با هزاران سرباز مال ایران زمین یا پارسیان. The king of Babylon did not seem to be very worried. ولی پادشاه بابل اصلا به خیالی نداشت، براش مسئله نبود این. The walls of the city were very thick and strong. دیوارهای شهر بسیار بزرگ و قوی بودن، محکم بودن. In fact, archaeologists tell us that the walls of Babylon were 25 meters thick. اینم بگیم که باستان شناسان میگن که اون زمان دیوار حدود 25 متر قطر داشته. That's as wide as both sides of a motorway. این درست نگاه بکنیم مثل قطر دو طرف یک به اصطلاح اتوبان هستش. So the king thought that there was no way for the Persians to get through them. و گفته بود که پادشاه میگفت که هیچ کسی مخصوصا این پارسیان نمیتونن از این رد شن. When Daniel arrived at the party, he knew immediately what happened. وقتی که دانیال به این جشن اومد اون میدونست دقیقاً چه اتفاقی میفته. And he looked up and he saw the message from God on the wall. و نگاه میکنه و پیغام خداوند رو روی دیوار میبینه. And he told the king the meaning. و به پادشاه معنیشو میگه. The writing said, Mene, Mene, Tekel, Upharsin. و نوشته میگه که منم ثقل و پرسین. And Daniel said, that means God has finished counting Babylon. و میگه که خداوند اومده و روزهای سلطنت بابلیان رو شمرده. He has weighed Babylon on a weighing scales. یعنی میگه که خداوند بابلیان رو روی وزنه قرار داده. You don't measure up. و گفته که تو ناقص هستی، تو وزن درست نیست. And so he's given your kingdom to the Persians. از پادشاهی شما رو به پارسیان میدم. And only a few minutes later, the Persian army conquered the city. و دقیقاً چند لحظه بعد امپراتوری یا سربازان پارسی میان و شهر رو تسخیر میکنن. And the king was dead. و پادشاه فوت کرد، مرد. Now, as I said, Babylon has strong walls. همونطوری که گفتم بابلیان یا بابل دیوارهای قطوری داشتن. And there was no way for an army to break those walls down. و هیچ راهی نبود که یک به اصطلاح ارتشی بخواد این دیوار رو خراب بکنه. But the king of Persia was clever. ولی پادشاه پارسیان یا ایران زمین خیلی باهوش بود. He diverted the water of the river Euphrates. اومد و تغییر جهت داد رود فرات رو. He stopped it flowing through the city of Babylon. و به اصطلاح اون رو قطع کرد که دیگه به شهر بابل نره این آب. And up the dry riverbed came the army of Persia. و وقتی که اینجوری شد اونجا خوش شد و این شد که ارتش پارسیان از اونجا وارد شد. And the mighty empire of Babylon was destroyed forever. و
اونجا امپراتوری بابل برای همیشه از بین رفت and it's never been rebuilt, و هیچ وقت دوباره ساخته نشد. even though Saddam Hussein tried to do so. حتی با اینه که صدام حسین سعی خودش رو کرد که این کار رو بکنه. Now, the new ruler of Babylon was a man called Darius. و اون موقع پادشاهی که بابل رو پادشاهی میکرد کسی بود به اسم داریوش. And it's thought that he ruled the city on behalf of King Cyrus. و گفت که من پادشاهی میکنم اینجا به اصطلاح از طرف پادشاه کوروش. And at this time, Daniel was probably about 90 years old. و این زمانی بود که دانیال حدوداً 90 سالش بود. And he was taken out of retirement. و یه جورایی از بازنشستگی آوردنش. And he was given one of the 3 top jobs in the new government. و اومدن بهش یکی از 3 تا کار مهم توی دولتی رو بهش دادن. But many of the other men were jealous of Daniel. خیلی از افراد بودن که حسودی میکردن به دانیال. And they tried to get rid of him. و سعی میکردن اونو یه جوری ردش بکنن. And they were unable to accuse him of corruption or any other fault in his work. نمیتونستن که به اون به اصطلاح لقبی بدن که اومده رشوه‌خواری کرده و یا کار اشتباهی انجام داده. So they plotted to catch him because of his faith in God. و اینها اومدن یک حیله‌ای به کار ببرن و اون رو گیر بندازن در رابطه با ایمانش به خداوند. They knew that Daniel prayed 3 times every day since he was a child. اینو میدونستن که دانیال از زمان بچگی همیشه 3 بار دعا میکرد در حضور خداوند. So they asked the king to make a law to make prayer illegal for 30 days. و اومد و گفتن به پادشاه گفتن یه قانونی بذار که برای 1 ماه کسی نتونه دعا بکنه، ممنوع باشه. And King Darius agreed and he signed the legislation. و پادشاه داریوش قبول میکنه و میاد اونجا رو امضا میکنه پای اون عهدنامه رو. And once the law was passed, it could not be changed, even by the king. وقتی که این قانون ثبت میشد در اون زمان دیگه کسی نمیتونست این رو عوض بکنه، حتی خود پادشاه. And then they told the king that Daniel had broken the law and he had prayed to God. و بعدش اومدن به پادشاه گفتن میدونی چیه؟ دانیال داره قانون شکنی میکنه و داره دعا میکنه به خداوند. And the king realized that the law had only been a trap to catch Daniel. و پادشاه متوجه شد که این قانون رو اینها گذاشتن که فقط دانیال رو گیر بندازن. The king was very upset. پادشاه خیلی ناراحت بود از این مسئله. It says he worked all day with his legal experts. و تمام روز با اون مشاوراش کار میکرد. And he tried to find a way to save Daniel. که راهی پیدا کنه که دانیال رو نجات بده. But he was unable to do so. ولی متاسفانه راهی پیدا نکرد که این کار انجام بده. And so with a very sad heart, he personally brought Daniel for execution to the lions. با قلبی خیلی شکسته خودش دانیل رو برد به اصطلاح به نزد قفس شیرها که مجازات بشه. Daniel must have made a really good impression on the king. من فکر کنم که دانیال خودش رو به خوبی به این پادشاه نشان داده بود و اون شناخت داشت ازش. Because as they parted, the king spoke these following words of encouragement and faith to him. به خاطر اینی که وقتی که دیگه از هم میخواستن جدا بشن پادشاه یک کلمات یا جمله‌های خیلی تشویق کننده‌ای و مهمی رو به دانیال میگه. They're quite remarkable words from a pagan king. خیلی به اصطلاح حرفای مهمیه پادشاهی که بت پرستی میکرد. The second half of Daniel 6 verse 16. در قسمت دوم دانیال باب 6 آیه 16.
But the king spoke, saying to Daniel, your God whom you serve continually, he will deliver you. دانیال 6:16 قسمت دوم بی میگه که پادشاه به دانیال گفت باشد که خدای تو که پیوسته عبادتش میکنی تو را رهایی بخشد. The king couldn't sleep that night. پادشاه اون شب نمیتونست بخوابه. And he hurried back to the lion's den as soon as the sun rose. و خیلی سریع قبل از اینکه آفتاب بخواد بزنه بیرون رفت به اون جایی که شیرها بودن. And the faith of the king was rewarded. و اون به اصطلاح ایمان پادشاه بابت ایمانش جایزش رو گرفت. Daniel called out to the king. دانیال از اون توی قفس صدا زد پادشاه رو. He said he was not harmed because God had sent an angel to close the mouths of the lions. میگه که من هیچ آزاری نرسیده به خاطر اینکه خداوند یک فرشته‌ای رو فرستاد که دهن این شیرها رو ببنده. So even though Daniel was old, I think we should note that he did not retire from God. با اینکه دانیال پیر شده بود ولی این رو می‌بینیم که بازنشسته نشده بود از طرف خداوند. He continued to live for God right to the end of his life. این ادامه میده که برای خداوند زندگی بکنه تا آخر عمرش. For those of us who are older Christians, برای ماها که به اصطلاح مسن هستیم و مسیحی هستیم there's always the temptation to take it easier as we get older. همیشه این وسوسه هست که همینجور که سنت بالا میره خب کمتر کار کن. But God wants us to be fruitful for him to our last day on earth. ولی خداوند میخواد که ماها پر از برکت باشیم، میوه‌های خوب بدیم تا روز آخری که هستیم. And so may he give us the grace to live like Daniel. دعا میکنیم که خداوند به اون فیض رو بده که ما هم مثل دانیال زندگی کنیم. And to influence other people like he did for God. و تأثیر بذاریم روی افراد اونطوری که اون گذاشت برای خداوند. Now we're going to talk about some important dreams and visions that Daniel himself was given. بذاریم که در مورد چند تا رویا و خوابی که خود دانیال دیده بود صحبت بکنیم. And before we start, I must warn you about something. قبل از اینی که شروع بکنیم من یک هشداری در رابطه با یه چیزی بهتون بدم. There are different interpretations of how these visions are fulfilled. این معنی‌های مختلفی کردن که این رویای دانیال چجوری انجام شده. But we don't want to study so we can argue. ما ها میخوایم اینجا داریم درس میخونیم با هم دیگه میتونیم روش بحث بکنیم با هم. We study so we can learn the lessons that God wants to teach us. ما ها این رو داریم این کلاس داریم میخونیم اینو با هم ببینیم خداوند چی بهمون درس میده. We study so we can live our lives in ways that pleases him. ما ها مطالعه میکنیم به خاطر اینی که طوری بتونیم زندگی بکنیم که خداوند رو خوشنود کنه. And there's another thing we need to understand. و یه چیز دیگه هم خوبه که متوجه بشیم. Visions are the way that God sees things from heaven. این رویاها طوریه که خداوند اون چیز رو میبینه. And they look very different to us on earth. و خیلی فرق داره با چیزی که ماها میبینیم و میدونیم روی زمین. For example, به عنوان مثال we look at a map of the world and we see countries and nations. ماها به نقشه جهان نگاه میکنیم، ماها کشورها رو میبینیم، قومها رو میبینیم. But when God looks at the world, بعد خداوند وقتی که به این نقشه نگاه میکنه، به دنیا نگاه میکنه، he sees the nations as wild beasts or animals that fight and attack each other. اون خداوند اینها رو مثل یک به اصطلاح حیوانات میبینه، به صورت حیوانات وحشی که با هم در حال جنگن. And we see kings or presidents as leaders of countries. ماها نگاه میکنیم میگیم که
به اصطلاح پادشاه و یا یک رئیس جمهوریه که سرپرست کشوره. And God sees horns growing on the heads of the beasts. ولی خداوند اون رو به صورت شاخی میبینه که روی سر یک حیوان وحشی رشد میکنه. So through the visions, God teaches us to see things the way that he sees them. به وسیله این رویاها خداوند به ما درس میده که ما هم به اون طریقی ببینیم که خداوند میبینه. Now, Daniel's first dream is recorded in chapter 7. دانیل اولین رویای دانیل در باب 7 هستش. And as the dream began, he saw 4 great beasts coming up out of the Mediterranean Sea. و وقتی که رویاش اینجوری شروع میشه که 4 تا حیوان یا جانور وحشی از توی آب مدیترانه بیرون میاد. It was one followed by another, followed by another, followed by another. یکی بعد از دیگری، یکی و یکی بعد از اون همینجور بیرون اومدن. And the first wild animal was a lion with eagle's wings. و اولین به اصطلاح حیوان یک دونه شیر بود با بالهایی مثل عقاب. And as Daniel watched the lion, it began to change. وقتی که همینطور دانیال داشت این شیر رو نگاه میکرد دید داره عوض میشه. It stood up on its back legs like a man. و این روی پاهاش بلند شد درست مثل یک مرد انسان. And it was given a human heart. و بهش قلب انسان داده شد. And so that possibly spoke of King Nebuchadnezzar, whose life was changed by God. احتمال داره که این به اصطلاح صحبت بکنه در رابطه با پادشاه نبوکدنصر که قلبش عوض شده بود. So that was the first beast. این به اصطلاح اون جانور عجیب اولی بود. And that beast was followed by a bear, and in the bear's mouth was 3 ribs. و بعد از اون به اصطلاح حیوان دیگه خرسی بود که اومده بود که در دندونهای اون 3 تا دونه به اصطلاح دنده در دهن گرفته بود. And I presume that was because it was eating other nations. احتمالاً این به این معنیه که داره قوم‌های دیگر رو میبلعه. And the bear went on eating other nations. و این به اصطلاح خرس شروع کرد ادامه دادن به خوردن قوم‌ها. Until it was pushed aside by a leopard with 4 heads. و اینی که تا آخر که میاد و به صورت یک پلنگی میاد و اون رو به کنار میزنه که 4 تا سر داشته. And that probably speaks of the Persian Empire being replaced by the Greek Empire. و این به اصطلاح شاید در مورد امپراتوری پارسیان یا ایران زمین باشه که از طریق امپراتوری یونان به کنار زده شد. Now the last beast to come was the most important. ولی آخرین اون حیوان جانور عجیب یا وحشی که میاد اون خیلی مهمه. Because it tells us something about the last empire on earth. به خاطر اینکه بهمون در رابطه با امپراتوری آخر روی زمین میگه. And it doesn't look like any of the other wild animals. و این فرق داره با تمام حیوانات وحشی دیگه. It's a monster. این یک جانور عجیبیه. It has huge iron teeth and horns on its head, 10 of them. و این به اصطلاح دندونهای آهنین داره و شاخ روی سرش داره. And it's described as being very, very strong. و گفته شده که این بسیار قوی بوده. And it says that people are very, very afraid of it. و مردم بسیار از اون میترسیدن. And right at the end, one little horn grows on the head of the monster. در آخر یه دونه شاخ کوچیکی شروع میکنه رشد کردن روی سر این حیوان عجیب. And that horn represents a world leader. و این شاخ به اصطلاح نمایانگر رهبران جهانیه. And he's full of his own sense of importance.
و خیلی خودشون رو مغرورن و میگن ما مهم هستیم And he speaks with big words, و صحبت میکنن با کلمات بزرگ but his words have very little meaning. ولی حرفاشون معنی چیزی نداره به اون صورت. And it says that he will persecute God's people. و میگه که ماها آزار و اذیت میکنیم مردم خداوند رو And he'll try to change even the laws of God. و حتی سعی میکنه که قانون خداوند رو عوض بکنه. And you know, when we look at the world today, there are many things that we can worry about. ماها وقتی که به دنیای امروز نگاه میکنیم چیزهایی هست که آدم رو نگران میکنه. And when we see them, we can worry about the future for our children and our grandchildren. وقتی که آدم چیزها رو میبینه آدم نگران آینده بچه‌هاش و نوه‌هاش میشه. And it says that Daniel was also greatly troubled as he watched this terrifying vision. دانیال هم وقتی که این رویا رو میدید بسیار آشفته و نگران شده بود. And things got very bad for the world. و همه چیز برای این دنیا به بدی پیش میرفت. And then the scene suddenly changed. و یه دفعه صحنه عوض میشه. And Daniel found himself standing in God's throne room. و دانیال یه دفعه خودش رو میبینه که توی اتاق بغل تخت پادشاهی خداونده. And as he watched, God himself came in and he sat down on his throne. و همینطوری که نگاه میکرد خداوند رو میبینه که وارد میشه و میاد روی تخت پادشاهی میشینه. And Daniel heard God being called the Ancient of Days. و میبینه که به خداوند اونجا میگن که روزهای باستانی. And that was because God has been around for far longer than anyone else. به خاطر اینی که خداوند بیشتر از همه در این دنیا بوده. یعنی قبل از اینی که هیچ چیزی باشه خداوند بوده. He's the Ancient of Days. به این خاطر به صورت لقبی میگن روزهای باستانی یا روز باستانی. And surrounding God on his throne were 100 million servants. و دورور تخت پادشاهی خداوند صدها هزار خدمتگزار بودند. And every one of his servants were mighty angels. و تمام اینها فرشتگان پرقدرت بودند. And they were all ready and able to do anything that God asked them to do. و آماده بودند که خداوند هر چیزی که ازشون میخواد انجام بدن. And as Daniel listens, God is holding a court case. وقتی که دانیال نگاه میکرد میدید که خداوند یک حالت مثل داره قضاوت میکنه. And the question is, who is going to rule the earth? و سوال مثل این که این بود که کیه که بیاد این دنیا رو به اصطلاح پادشاهی کنه. Will it be that terrible, that proud man with his powerful government? آیا این مرد خیلی مغرور رو که با میاد این دولت رو یا این کشور رو رهبری کنه؟ Or will it be the weak and humble and persecuted people of God? یا اینی که میشه افراد افتاده و فروتنه که خداوند انتخاب کرد. And good news. خبر خوش. God gives his judgment for his people. خداوند قضاوت خودش رو برای افرادش میکنه. And he gives his judgment against the world leaders and their empires. و میاد قضاوت میکنه بر علیه دولت‌های این دنیا و قدرت‌های این دنیا. But somebody needs to make God's decision a reality on the earth. ولی احتیاج به یک کسی هست که این تصمیم خداوند رو روی زمین به وقوع بپیوندونه. Who is able to do that? That is the question in heaven. کیه که بتونه این کارو بکنه؟ این سوال اینجوری توی آسمان بود تو اون لحظه. And then a person called the Son of Man comes into the throne room. و یه دفعه یک شخصی وارد اون نزدیک تخت میاد که به اسمش میگن که پسر انسان. And that is the name that Jesus uses for himself all the time in the New Testament.
و این اسمیه که عیسی مسیح همیشه در عهد جدید برای خودش انتخاب کرده بود و میگفت the Son of Man. پسر انسان. And he stands before God, و میسته در حضور خداوند and God gives all of his authority to him. و خداوند تمام قدرتش رو به اون میده And he sends him to earth to come and fix everything that is wrong. و میفرستش بر این دنیا که بیاد هر چیزی رو که درست نیست درست کنه. And this is what it says, Daniel 7:27. و این چیزیه که گفته میشه در دانیال باب 7 آیه 27. His kingdom is an everlasting kingdom, and all dominions shall serve and obey him. آنگاه پادشاهی و حکومت و حشمت و ممالکی که زیر تمامی آسمان است به قوم مقدسین آن متعال داده خواهد شد. پادشاهی آنها پادشاهی جاودانه خواهد بود و همه حکومت‌ها آن را خدمت و اطاعت خواهند کرد. هللویا. So now we know for certain that human history will have a wonderful ending. ماها این رو مطمئن هستیم طوری که کلام بهمون گفته آخر این دنیا به خوبی تموم میشه. And one day mankind will be ruled by Jesus, God's man. و روزی میاد که ما انسانها به وسیله عیسی مسیح رهبری و پادشاهی میشه. And we need to encourage ourselves with this truth. و ما احتیاج داریم که همدیگر رو تشویق بکنیم در رابطه با این حقیقت. However, for the moment, we should honor our leaders. ولی در حال حاضر ماها باید احترام بذاریم به رهبرهای خودمون. And we should be obedient to them where possible. و ما تا اونجایی که امکان داره باید به اصطلاح تابع اونها باشیم. But we should not be surprised or upset when they act like wild animals. نباید ماها ناراحت بشیم و یا یه جوری تعجب بکنیم، سورپرایز بشیم وقتی که اونها رو میبینیم مثل حیوانات عمل میکنن. But God has seen their end. ولی خداوند آخر رو میبینه. And he promises that the time is coming when we'll be ruled by God's man and not by a beast. و میگه که روز زمان میرسه که پادشاهی خداوند هست که پادشاهی میکنه، نه اینکه این به اصطلاح جانور که همون نماینده پادشاهان به اصطلاح امروز هستن. So that's the end of part 2. We'll start part 3 in a moment. این قسمت آخر قسمت 2 و تا چند لحظه دیگه قسمت 3 رو شروع میکنیم. خداوند به یکایک شما عزیزان برکت بده.